بچه‌ها سلام، دوباره خدمتتون رسیدم، این بار با یه اصلاح ریش. سری میرم سر اصل مطلب. اینجا با مشتریم درباره اندازش داشتیم بحث میکردیم که بلند باشه، کوتاه باشه، چقدر باشه، و ایشون ریش مربعی دوست داره، یعنی دوست داره که از سمت خط ریشش به پایین ناحیه زیر گوش بلند باشه و حتی روی چونش هم که بلنده، یعنی یک دست باشه، همونطور که تو تصویر میبینید. به خاطر همین شروع میکنم شونه میکنم به پایین، خط ریشا رو اصلاح میکنم با ماشین. یه جوری باید باشه که چون من موی این آقا رو همون موقع زدم، تقریبا با نمره 4 زدم، خط ریشش هم باید یا کوتاه‌تر باشه، اگه پرپشت‌تر کوتاه‌تر باشه، اگه پرپشت‌تر نیست همون اندازه 4 میزنیم که با بغل سر یکی بشه. بچه‌ها خطای دور گوش، پایین تر از گوش و خط ریش خیلی مهمه که موهاش کوتاه باشه، یعنی موهاش باید تقریبا ماشین خورده باشه که وقتی خط میندازید موهای بلند از خط نزنه بیرون. به خاطر این من خیلی اونجا رو سعی میکنم ماشینمو حرکت بدم، یعنی تقریبا همونطور که تو تصویر میبینید همون ماشین رو من 5 بار 6 بار حتی بعضی وقتا بیشتر چند دفعه میام اونجا رو میزوم میکنم. خط ریشا یه ذره کم پشت باشه، یه ذره پرپشت باشه، یه ذره اینا رو باید ریزه‌کاری با خودتون با شونه ماشین تنظیمش کنید. دور گوش خیلی مهمه تو زیبایی، اصلا خطاست که اصلاح ریش و اصلاح موها رو از هم دیگه متمایز میکنه، یعنی یه اصلاح خوشگل‌تر میشه، یه اصلاح جلوه خاصی نداره. شاید شده بشه یه آرایشگر موهاتون رو زدید یا یه مشتری رو موهاشو رو زدید، همه پرسیدن او این بار کی زده، چی جوری شده، یعنی این خطاست که تعیین کننده است. بچه‌ها من سیبیل رو همیشه یه نمره بالاتر از یعنی یه نمره کوتاه‌تر از اون شونه‌ای میگیرم که بغلای خط ریشو زدم و به صورت پایینی میکشم، یعنی به جهت رویش مو من میکشم. به خاطر این مثلا اگه شما با نمره 3 بکشین به پایین تقریبا یه حالت نمره 4 به شما میده. همونو اگه برعکس رویش مو بزنید خب میشه نمره 3. خب سیبیل هم خیلی خوشگل نیست که کوتاه باشه ریش بلندتر باشه، یه حالت خالی میگیره اونجا، یه حالت خوشگل نیست. البته یه استایلی هست که اینجوریه، یعنی یه سریا دوست دارن که سیبیلاشون رو میزنن، ریشا رو میذارن، ولی اون استایل خاص خودشون رو دارن. یه ریشه معمولی، یه سیبیل معمولی، همیشه سیبیل یه ذره باید پرپشت باشه. بعد اینکه ماشین رو زدین رو سیبیل، خطای لب رو با ماشین درست کنید. حتما دقت کنید سمت راست سیبیل رو میخواین خطش رو درست کنید، سمت راست مشتری وایسین. سمت چپ رو میخواین درست کنید، حتما چپ مشتری وایسین، به خاطر اینکه خیلی مهمتره تو زاویه دید و بلند کوتاهی و با خط لب بتونید میزون کنید. هیچ وقت یه طرف وای نسید و دو تا طرف سیبیل رو درست کنید. حالا زیر ریش رو خط میندازید، اون خط تقریبی که میخواین مثلا خط زیر گلوش باشه تقریبی خط رو میندازید. من یه حوله گرم استفاده میکنم، نمدار، به خاطر اینکه هم مرطوب میکنه ریشو، هم پوست رو مرطوب میکنه و آماده شیف کردن میکنه، آماده تراشیدنش میکنه. بعد از اون که حوله رو ور میدارم تقریبا یه شیف جل میزنم بهش که دیگه نرمتر میشه. اون خطا رو میتراشم. قبل از اینکه ریشو بخوام کوتاه کنم اول خطا رو میتراشم. همونطور که میبینید این دوست عزیزمون این سیب گلوش یه ذره بزرگتر از معموله، یعنی مثلا ذره تیزه، چون آدمای لاغر بیشتر اینجوری هم هستن. به خاطر همین خیلی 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 باید مواظب باشید که وقتی تیغتون رو میکشین اون ناحیه رو خراش ندین. به خاطر همین چپ و راستش رو بزنید، بعد که به اون ناحیه رسیدید یه خورده ملایم‌تر، یه خورده لطیفتر کار کنید، چون خیلی پوست حساسی هم داره، یعنی واقعا پوست اون ناحیه چون کشیده میشه نازکتر از بقیه جاز. یه ذره صفر بکشید امکان خراش و امکان این که خون بیاد خیلی زیاده. خطای روی گونه‌ش هم میزنم. این دوستمون چون ریشه خیلی پرپشت و خوبی داره، تقریبا من به همه این نشونی رو میدم که خطی که بغل
از کجا شروع بشه، یعنی از بغل خط ریش شروع میشه، تقریبا از زیر لاله گوش تا میاد به روی سیبیل. اگه روی سیبیلاشون پرپشت بود که میاد تا روی سیبیل، اگه کم پشت بود میاد تا بغل خط لب. یعنی این معیار ماست که از دم گوش، پایین گوش تا خط لب، یا حالا اون خط رو میتونید گردش کنید یا میتونید یه خط صافش کنید، ولی این دو نقطه ما باید اینا باشه. اگه بیاد پایین تر خب ریش کم پشتر میشه، اون پایینش تقریبا دنباله ریش تقریبا نازکتر میشه، خوب نیست. اگرم بالاتر باشه صورت طرف پوشیده میشه. به خاطر همین این معیاری که من بهتون گفتم استاندارد به همه صورت‌ها این کار میکنه. بعد اینکه ریشمون یه ذره مرطوب شده بود با اون حوله که گذاشتیم، من میام سشوار میکشم، ریشو صاف میکنم. نمیخوام ریشو به حالت سیخ در بیارم یا با اتو بکشم، چون اگه خیلی سشوار بکشید ریش نرم میشه و وقتی میخواین کوتاش کنید با ماشین از توی ماشین در میره. ریش باید اون استقامت خودشو داشته باشه. به خاطر همین فقط ریشو یه ذره خشک میکنیم و یا با شونه تخت یا با شونه گرد یک کوچولو صافش میکنیم. بعد از اون میایم دوباره ریشا رو چند بار شونه میکنیم. یه سری موها میاد میزنه بیرون. اون موهایی که زد بیرون یعنی که دیگه هر چقدر شونه کنید اونا نمیخوابه. به خاطر اون بهتره اونا رو همینطور که میبینید با ماشین خیلی خیلی مراقب باشید که نوک ماشینتون رو نکنید توی ریش و عمقی ریشو کوتاه کنید. همینطور که میبینید باید کفه صاف تیغه رو کفه ریش خوابیده به سمت پایین کشیده بشه. بچه ها خیلی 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 سعی کنید که وقتی دارید این حرکت رو میکنید دست چپتون رو بذارید روی کمرتون. حالا من اینو جداگونه توی ویدیو توضیح میدم که چرا باید دست چپ یا دست راست، اگه راست دستین دست چپ، اگه چپ دستین دست راستتون باید پشت کمرتون قرار بگیره وقتی دارید ریشو کوتاه میکنید. اینجام چون این دوست عزیزمون میخواست ریشش صاف باشه، به زاویه ماشین دقت کنید که به ماشین هیچ زاویه‌ای ندید. اصلا هیچ زاویه‌ای لازم نیست. همینطور صاف که از بغل یا از وسط شروع میکنید صاف برید توی عمق ریش، همینجوری صاف برید تا به گلوی مشتری برخورد کنه. ریشا رو اینطوری کوتاه میکنید. خیلی باید شونه کنید، حتی شاید بعضی وقتا باید 20 بار 30 بار ریشو شونه کنید که صاف وایسه. میبینید بعد از این یه نکته خیلی ریزی وجود داره. ریشایی که از زیر گلو رویش کرده میاد با ریشایی که از چونه رشد کرده ادغام میشه و اونجا میسته. شما برای اینکه یه کاری کنید که اون ریشا از خط نزنه بیرون یا ریشای روی چونه که بلند شده اونا از اون یکی یا بلندتر نباشه، یه نکته خیلی ریز و من دقت کردم خیلی از آرایشگرا اینو دقت نمی‌کنن. بعد از اینکه این کوتاهی رو کردید، بعد از اینکه ماشینتون اینجوری کشیدید، باید ریشو به صورت با شونتون به صورت محکم، اینه که همین که الان دارم انجام میدم، محکم بکشید پایین. اون موهایی که بلندتره که از زیر گلو، از زیر چونه، یعنی خود چونه نیست، از زیر چونه و زیر گلو رشد کرده میزنه بیرون، چون اون قدش مسلماً بلندتر از اون یکی ریشاست که از روی گونه اومده پایین. به خاطر همین باید شونه رو محکم بکشید، بخوابونید رو گلوی طرف، مثل همین کاری که من الان میکنم. میبینید که اون ریشا بلندتره و خط زده بیرون. حالا چیکار میکنید؟ اون ریشا رو نباید بازم اندازه، شما ریشا رو میبینید، شاید تو این تصویر مشخص نباشه ولی 100% میبینید که ریشای روی گونه روی چونتون کوتاه‌تر از اون ریشاست. شما اصلا نباید اونا رو همقد بزنید، چون اگه همقد اونا بزنید دوباره میاد که بخوابه روی ریشای جلویی، موهای جلویی کوتاه‌تر میشه و پایین ریشتون خیلی نازک میشه. باید این کارو کنید که اون ریشا باید وقتی میخوابونید روی گلو باید تقریبا نیم سانتی متر بلندتر از اون ریشای بالایی باشه.
خودتون وقتی ریش رو شونه کنید متوجه میشید منظورم چه. شاید تو این تصویر نتونید خوب ببینید. بعد اینکه اونم صاف کردید، یه خط صاف در آوردید چپ و راست و وسطشو، شروع میکنید یه واکس یا واکس ریش یا واکس مو، یا خیلی بهتر از این که از نرم کننده های ریش که شبیه واکس استفاده کنید، بالم بهش میگیم، که اونا توشون یه خورده یعنی سفتی واکس رو داره تقریبا یکم، و هم این که برای پوست خوبه، هم این که برای ریششون خوبه که نرمتر میکنه ریششونو. وقتی که اینو زدین با دستاتون از دو طرف پشت مشتری وای میسید، با دستاتون میکشین پایین، همینطور که با دست و انگشتاتون یعنی ریشا رو میکشین پایین، خودتون متوجه میشید که سمت راست بلندتره، سمت چپ بلندتره. خیلی احساس میکنه، یعنی اصلا خیلی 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 یعنی قشنگ تابلوه که کدوم ور بلندتر میشه. چون بعضی وقتا بعضیا میان با پیشبند مشتری چک کنن ببینن چپ و راستش بلندتره یا کوتاه‌تره. این کار اشتباهیه، به خاطر اینکه یه وقتایی میبینید پیشبند مشتری کج بسته شده روی گردن طرف. وقتی که دیدید موها رو کشیدین پایین، حالا یا با واکس یا با همون بالمی که گفتم، یه سری موها میاد بیرون از اون خط، چون اونا بلندتره، چون اونا فر بوده، با شونه کردن نمی اومده پایین. شما باید محکم با دستتون بکشید، همین کاری که الان تقریبا من دارم انجام میدم. بعد میایین اون دونه دونه ها رو میزنید، بعد مشتری رو ایستاده میکنید، دوباره یه تنظیم، یه ریزه‌کاری دیگه میکنید. بعد از اون دیگه میایین از توی آینه چپ و راستش رو نگاه میکنید. اگر میزون بود که دیگه کار مشتری تمومه. اینجا من یه افتر شیو بهش زدم، بعد دقت کردم دیدم باز یه موهای ریزی داشته که از زیر تیغ در رفته، اونا شیو نشده بود. یه شیو دیگه کردم، افتر شیو رو زدم. بعد از افتر شیو هم دوباره میام یه بالم یا یه روغن به ریشای مشتری میزنم که هم بوی خوب میگیره، هم نرم کننده است و هم یه سرویسیه برای مشتری و ریشام خشک نمیشه. دوستان امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید، خوشتون اومده باشه. برام حتما کامنت بذارید، سوال، انتقاد، پیشنهاد، حتما